من یادم اولین نمایشگاهی که گذاشتم انفرادی، یه مجموعه کار کرده بودم برای فیلم نیشابور خسروی سینایی که فضاهای قدیمی رو به شکل مینیاتور، وقتی که حمله مغول بود یا مثلا حمله‌های مختلف بود یا آتش سوزی بود یا بلایهایی که سر شهر اومده بود، آدما رو من در قالب مینیاتور کار کرده بودم. اون کارا به اضافه یه سری کارم که بهش اضافه کردم، در منزل خودمون یه نمایشگاه گذاشتیم که یه عده اومدن و اتفاقا خریدن و بعدم خیلی هم دوست داشتن و که برای خودم خیلی تجربه عجیبی بود. دومین نمایشگاهی که گذاشتم باز انفرادی توی منزل رایزن مطبوعاتی سفارت آلمان بود. اون موقع رسم شده بود که توی این رایزنی‌ها نمایشگاه‌ها رو می‌ذاشتیم، یعنی یه فضایی رو می‌گرفتیم، پروژکتور می‌ذاشتیم، یه جورایی کارا رو آویزون می‌کردیم، یه فضای گالری مانند می‌ساختیم و یه در و یه نمایشگاه خصوصی می‌ذاشتیم. شرایط سخت بود، بمباران بود، همه این حرفا، ولی یه نمایشگاه عجیبی بود. 4 روز طول نمایشگاه بود. در عرض 3 روز همه نمایشگاه فروش رفت، سولداد شد. اصلا 30 تا کار من همش با هم رفت. اون تجربه دیگه هرگز تکرار نشد، چون برای هر نقاش ممکن یه دفعه اتفاق بیفته همه تابلوهاش بره. اولین نمایشگاه انفرادی رسمی میشه سومین نمایشگاه انفرادیم که تو گالری سیهون که باز شد، جزو اولین گالری‌ها بود که باز شد. قبل از اون کتاب سرا توی لایه کتابا و فضای خودش یه نمایشگاهایی میذاشت. موزه هم هنوز هیچ کار به اون شکل انجام نمیداد، فقط چرا شاید یه دونه نمایشگاه گروهی گرافیک گذاشت، ممیز گذاشت، سال 65 بود فکر کنم، که من پوستر داشتم تو اون نمایشگاه و تصویرگری کتاب کودک داشتم و اون کارام اونجا شرکت کرد. بعد کم کم گالری‌ها باز شدن که ما وارد عرصه جدی فعالیت حرفه‌ای، یعنی ما کار میکردیم ولی ارائه‌ای نمیشد به اون شکل. ولی جالب اینه که بگم در تمام دورانی که کار میکردم، از همون اول که شروع کردم کار کردن، همواره کسایی بودن میمدن کار من میخریدن. یعنی با تمام اون شرایط عجیب و سختی که وجود داشت و کارا انعکاس بیرونی نداشت، ولی همیشه کارام فروش میرفت. گاهی افراد عادی، یعنی کسای تماشاچی عادی ما که حسشون رو بیان میکنن، یا گاهی وقتی بالاخره میدونید کار وقتی دیده میشه در ارتباط با تماشاچی و خودتون، یه زاویه‌ای رو تو کار شما میبینن که خودتون اصلا اون رو نخواستین بگین، بعد میبینین اینم هست تو کارتون. این اون قسمت جالبشه. یکی از اضطرابام و کابوسام حمل و نقل کارمه. میدونی؟ چون بعضی وقتا تو گمرک اینجا توجه نمیکنن، مثلا جعبه رو درشو باز کردن، نگاه کردن توشو، بعد گذاشتن بیرون، بعد بارون رفته توش، شیشه چسبیده به کارم. بعد یه نمایشگاه بیروت داشتم، شاید 7-8 تا از کارم همینطوری چسبیده به شیشه بهم پس دادن. یه نمایشگاه تو چین داشتم، یه کار 8 لت داده بودم، 4 لتش 8 لت یعنی یه کار دیگه، 4 لتش اینطوری شسته شد بهم داده شد. از این اتفاقات زیاد افتاده برام. در موزه متروپولیتن خیلی سال پیش، شاید مثلا 10-12 سال پیش، موزه متروپولیتن روی تایملاین وبسایتش از هر کشوری، الانم اگه برین سرچ کنید میبینید از هر کشوری مثلا 5 تا آرتیست انتخاب کرده، کاراشونو گذاشته اونجا. اون موقع اون کسی که اونجا کار میکرد که هنوزم کار میکنه، محقق اونجاست و کیوریتورشه تو بخش هنر اسلامی، یه نامه دادن از موزه هنرهای معاصر، عکس کار منو خواستن، اسلاید کار منو خواستن که بذارن روی وبسایتشون به عنوان هنرمند ایرانی، که فکر میکنم کار آقای احصایی هست، کار آقای تناولی هست، کار چند تا آرتیست هست، مثلا 2 تا آرتیست هم هست که بیرون از ایران هستن، 2-3 تا آرتیست هست که از بیرون از ایران هستن، گذاشتن اونجا. بعد که من که نیویورک بودم، یه ایمیل به من زدن، گفتن که ما میخوایم از شما کار بخریم، لطفاً کارهایی رو که دارید و میتونید بدید و بر ما ایمیل کنید. منم کارا رو ایمیل کردم براشون.
گفتن ما از همه اینا خوشمون میاد، از مجموعه حافظم مثلا 10 تا کاری میاد. گفتن ما از همه اینا خوشمون میاد. این اصل این کارا کجا هست ما بیایم ببینیم. گفتم اصل این کارا در ایرانه. گفتن که چون که تحریمه ما نمیتونیم اینا رو از شما بخریم. خیلی ناراحت شدن. گفتن خب ما نمیتونیم ولی میخوایم ازتون کار بخریم. بعد یه کسی بود که کلکتور من بود، کار ازم خریده بود، کار داشت از من تو نیویورک. رفته بودم با اون داشتم قهوه میخوردم، گفتم دیدی چه اتفاقی افتاد؟ موزه متروپولیتن اینجوری از من کار میخواست ولی من گفتم که این کارا در ایرانه و اینا. گفت که این که خیلی بی‌انصافیه که هر کی آرزو میکنه کارش تو موزه متروپولیتن بره. من کارمو میفروشم به موزه، دوباره ازت یه کار دیگه میخرم. گفتم آخه تو این کارو دوست داشتی خیلی؟ گفت نه، با وجود این درست نیست این کار. به موزه متروپولیتن اطلاع دادیم، گفتن 100% موافقیم، حل هیچ مسئله نیست. اون کارو اون آدم با اونا در ارتباط قرار گرفت، فروغ بهشون داد. حتی به من گفتن که شما اگر این کارو در ایران نقاشی کرده باشین ما نمیتونیم ازتون بخریم. یعنی در این حد متریال ایرانی استفاده کرده باشین نمیتونیم. بعد که رفتم که اجازه نشر کارمو بدم که به هر شکل که میخوان چاپش کنن، اون خانومی که اومد منو ببره که این قراردادو امضا کنم هی تاکید کرد، گفت که ما خیلی خوشحالیم که شما این کارو در ایران نقاشی نکردین، خیلی عالیه که شما این کارو در ایران نقاشی نکردین. هی بهم یادآوری کرد که اگرم نقاشی کردم نگم یه موقع در ایران نقاشی دوباره کار خراب بشه. گفت خیلی خوشحالیم که این اومد تو مجموعه ما و راه حل پیدا شد و اینطوری و اونطوری اینا. گفتن که اگر ما بخوایم اینو چاپ کنیم مثلا به صورت کارت پستال یا کتاب یا هر چی، بود اجازه شما رو داشته باشیم. خیلی جالبه، من چند بار دیده بودم که کارمو مثلا تو روزنامه چاپ کردن، تو مجله چاپ کردن، دیتیلش رو چاپ کردن، همه اینا. وقتی هم بهشون گفتن شما خوشحال باشید ما کارتون رو چاپ کردیم، ولی یه دفعه اصلا یعنی باید یه چیزی هم دستی میدادیم. یه دفعه هم یه کسی کار منو برداشته بود کامل گذاشته بود برای تبلیغ فرش یه همچی چیزی توی یه دونه از این روزنامه‌هایی که حالا کیهان انگلیسی بود یا یه هم چیز. من بالاخره شماره رو پیدا کردم، تلفن زدم، گفتم که اینو کی چاپ کرده اینجا؟ کار من برای تبلیغ فرش نیست، اصلا درست نیست، این کارو چرا کردین اینا؟ گفتم من میخوام با مدیر عاملش، با کسی که به خودش اجازه داده این کار بکنه. این گوشه داد به اون گوشه داد، آخرم به من هیچ جوابی ندادن. نه غیر از لکما متروپولیتن یه دیوی فاندیشن هست توی دهلی، اونم فاندیشن خیلی جالبیه، یه نمایشگاه بزرگ گذاشت از آثار ایرانی‌ها و کار بعضی رو خرید برد گذاشت، بعضی رو قرض گرفت. 2 تا کار من خرید، یه دونه از مجموعه حافظم، یه دونه از مجموعه همین قلمگیریام. تروپ میوزیم چیز تو هلند، آمستردام، موزه مردم شناسیشون. بعد موزه لودویگ در کوبلنز آلمان، موزه هنرهای معاصر، موزه قرآن، موزه پاسارگاد، دیگه فکر کنم همینو یادم نمیاد بقیه‌اش. سوهو 20 این یه گالری بود که آرتیستا خودشون درست کردن، آرتیستای فمینیست بودن. در کجا؟ در چلسی، در نیویورک. خودشون کار من انتخاب کرده بودن، باز 9 تا زن آرتیست بودیم که از جاهای مختلف بودیم، مثلا بنگلادش بود، لبنان بود، اسرائیل بود، نمیدونم ایران بود، اردن بود، خیلی جاها بود. توی اونجا کار فروختن خیلی کار سختیه. ببینید اونجا با یه گالری معینی کار کنین یا یه دیلر معین داشته باشین. اینجوری که مثل اینجا ما میشینیم تو آتلیه‌مون تلفن میزنن میان کار میخرن ازمون. اولا من اونجا این شهرتی که اینجا دارم که ندارم، که کارمو دوست داشتن، کارم وقتی میدیدن به عنوان یه کار حرفه‌ای خیلی بهش بها میدادن. مثلا اون کسایی که از متروپولیتن تصمیم گرفتن از من کار بخرن شناخت داشتن از کار من، یا مثلا لکما موزه ها و اینا که یه عده‌شون که کار میکنن رو هنر خاورمیانه، رو هنرمندای مثل ما شناخت دارن، یا بعضی از دیلرها یا بعضی از کیوریتورها، ولی همه که اینطوری نیستن که. بعد قیمت کار من یه جوری بود که دیگه این قیمت ها رو اگر کسی میخواد بخره فقط برای دلش نمیخره، میدونی؟ بنابراین باید با یه رویکردی بخره و تصمیم بگیری که اینو به کلکسیونش اضافه کنه یا نکنه، یا
قیمت کارا وقتی در یه اندازه هست همه میخرن دیگه، مثلا ایرونی‌ها میخرن، خارجی‌ها میخرن، ممکنه خوششون بده. از یه جایی به بعد دیگه باید فکر کنم به این که اینو چرا میخوام بخرن. یه نمایشگاه داشتم در نیوجرسی، نیووارک فکر میکنم، در ایالت نیویورک. یا بعد یه پروژه کار کردم اونجا، پروژه جالبی بود. 5 تا زن خاورمیانه رو انتخاب کرده بود مرکز چاپ برودسکی که توی دانشگاه راتکرز یه مرکزیه، خانم برودسکی درست کرده. یه مرکز چاپ خیلی مجهزه که پروژه‌های مختلف کار میکنه. 5 تا زن رو از خاورمیانه انتخاب کرده بود، هر کدوم از یک کشوری، از کشور عربی، از ایران، از جاهای مختلف، که این آرتیستا میرفتن 2 هفته اونجا اقامت میکردن. یعنی آرتیستایی که از خاورمیانه بودن ولی توی غرب زندگی میکردن یا توی غرب میرفتن میمدن. منو انتخاب کردن که برم توی این پروژه باشون همکاری کنم. 2 هفته رفتم اونجا، یه آپارتمان بهم میدادن و شرایط رو فراهم میکردن و اون رئیس آتلیه اونجا، رئیس آتلیه چاپ اونجا در اختیار من بود که من با هر تکنیک چاپ که دلم میخواد یه کاری رو اونجا به پایان برسونم. که یه کار کردم ترکیب چاپ دیجیتال و سیلک اسکرین. 10 تا کار میکردیم، 10 تا چاپ میکردن، هر 10 تا رو میدادیم به اونا. البته چون اونا همه مخارج به عهده میگرفتن، هم اقامت و هم بلیط و هم یه رقمی هم میدادن و بعد اونجا رفتم. اون تجربه خیلی خوبی بود. بعد یه صحبتی هم برای دانشجوها داشتیم و بعد نمایش آثار بود و دانشجوها میمدن نگاه میکردن ببینن که چه کار میکنیم. مخاطب من میتونه یه طیف گسترده باشه، هم اشخاصی که به هنر سنتی علاقه دارن، هم اشخاصی که به هنر مدرن علاقه دارن. تو جوونام خیلی وقتا طرفدارایی دارم که جالبه برام و توی قدیمی ترم. آخرین نمایشگاهی که داشتم توی گالری شیرین بود تو نیویورک، از همین مجموعه قلمگیریام نمایشگاه گذاشتم که همزمان با یه برنامه‌ای بود که ایژیا سوسایتی کلاً می‌خواست که روی در واقع فکر کنم خاورمیانه یا آسیا متمرکز بود، که گالریایی که کار میذاشتن از هنرمند آسیایی. بازخورداش خیلی خوب بود برای اینکه اون یه تکنیک خیلی پرکار ظریف، چیزی زیبایی شناسانه است با یه مفهوم ناراحت کننده. همین تضاده خیلی ها رو خیلی اذیت میکرد. مثلا یه آقای ایرانی اومد گفت من اصلا انقدر گریه کردم دق کردم جلوی این کار. یه آقای اومد گفت این چیزای به این بدی رو برای چی به این زیبایی نشون دادین؟ اون آمریکایی بود، عصبانی شد. این چیزای به این بدی رو برای چی؟ اصلا چرا اینقدر زیبا؟ اصلا لجش گرفته بود. ولی همینطوری چیزای مختلف، آدمای مختلف. میدونید هر کدوم از کارها چون ارجاعات مختلف داره، هم ارجاع به هنر غرب داره، هم شعر داره، هم اون تصیبا رو داره. اولش که نگاه میکنن خیلی با لبخند شروع میکنن، بعد به نظر خیلی میخوان لذت ببرن، بعد یه دفعه این مسائل مانع لذت میشه، بعد عصبانی میشن از اینکه پس چرا اینطوری شد، چرا به هم ریختیم، مثلا قرار نبود اینطوری باشه. نه، عکس العمل خیلی خوب بود.